هیچکی حرف منو باور نمیکرد. مگه نه؟ الان شاهدم پیدا شد پسرم و خدا رو 1000 مرتبه شکر که اون شاهدو فرستاد. شهناز، من فکرشم نمیکردم که طرز فکر تو اینطور باشه. من یه حرف معمولی گفته بودم. فردا هممون میمیریم. کل نفس و ذائقة الموت. آره، حرف عادیت هم طوریه که توش مرگ مادر شوهر تو آرزو میکنی. حتی این خواسته توه. همه دارین حرفو جای اشتباهی میبرین. که اینطور من اشتباه میکنم. من آدم بدم. همه اشتباهاتو من میکنم. یالا حاله اون حرفو بزن. حرف اون دکتره که بود، همون حرفی که گفته بود من یه خواستگار دکتر خیلی خوب داشتم، اما این عمه اومد واسه پسر یه لاغباش منو گرفت. بگو دخترم، مگه نگفته بود ها؟ بگو دیگه. نه مامان بزرگ. دیدین؟ چرا نمیگی دخترم؟ چند لحظه پیش به من گفتی. یالا دخترم همه حرفا رو به عمو بگو. عمو منتظره بشنوه. آره. قسم میخورم رسول این دروغ میگه. من اصلا همچین چیزی نگفتم. لطفا حرفای من هم باور کن دیگه. اگه اون دکتر انقدر یادت میاد خب بهم بگو، من الان آزادت میکنم. رسول برو گم شو، برو پیش همون آقا دکترت. من که فکر میکردم یه خواستگار عادی بوده، اما از کجا میدونستم که این دلش واسه یه دکتر رفته؟ خب اگه ما از اول میدونستیم مگه دیوونه شدی بودیم که بریم خواستگاری این؟ همه این چه حرفیه که میزنید؟ دارم حرف درست رو میگم. اما که واسه برادرزاده هاشون جونشونم میدن. اما شما قصد دارین خونه زندگی منو خراب کنید و به هم بریزید. همش تقصیر این دختر از من اینو زنده نمیذارم. این دختر دروغگوی مکار. خفه شو ببینم. خفه شو تا خوردت نکردم. وای خدایا، سرمه منو اینو کی روی این میز انداخته؟ سرمه به این گرونی بود، همش زیر سر این رومی بازیگوشه. رومی بله بابا. سرمه مامان بزرگو تو دست زدی؟ دست نزدم. راستشو بگو. معذرت میخوام مامان بزرگ، کار من بود. میخواستم ببینمش. وای مامان بزرگ قربونت بره. دیدی چه دختر صاف و صادقی دارم من؟ اگه کسی دیگه ای بود گردن خواهرش مینداخت. بریم رومی. عیب نداره دخترم، عیب نداره. راستی رسول، نفیس میپرسه که مدرسه اینو چیکار کردی؟ هفته بعد امتحان داره. به شهناز گفتم برای امتحان حاضرش کنه. حالا میتونم برم؟ آره برو. بیا عزیزم، بیا بریم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.